دوستان، حدود 200 سال پیش در ایران در دوره قاجار که پادشاهانش بی‌لیاقت، حکام ولایاتش فاسد، مملکت ورشکسته، اکثر قریب به اتفاق مردم بی‌سواد، علم فقط علوم دینی، زنان محبوس در خانه، خرافات به شدت حاکم، بهداشت محدود به طهارت و نجاست، مردم از انواع بیماری‌ها در رنج، نه مدرسه مدرنی، نه دانشگاهی. تو خود حدیث مفصل بخوان از این مجمل. در همین دوران شخصی وزیرزاده با ثروتی فراوون که براش به ارث رسیده بود، پشت پا به ثروتش زد و اظهار داشت راههایی رو برای حل مشکلات مردم جهان پیشنهاد میکنه که با منافع علما و دولت مردان در تضاد بود و در زندان مخوف و تاریک سیاهچال تهران محبوس گشت. او در بین طرفدارانش معروف شد به بهاءالله. پس از آزادی با اصرار علما، حکومت بهاءالله رو به بغداد تبعید کرد و چون دوستدارانش رو به افزایش بودن، دو حکومت شیعه و سنی ایران و عثمانی به استانبول، سپس به ادرنه و در نهایت به دورافتاده ترین نقطه از سرزمین عثمانی یعنی شهر بدآب و هوای عکا تبعیدش کردند و در زندان عکا نیز محبوس نمودند تا به کلی افکارش فراموش بشه. اکنون شهر عکا بخشی از حکومت اسرائیل و آرامگاه بهاءالله هم در این شهر. در مدت 40 سال تبعید و زندانی بیشتر از 100 جلد اثر از بهاءالله باقی مونده که نقشه راه مردم جهان برای یک زندگی آرام و مرفه و شاده. برای آشنایی با نظرات بهاءالله به چند تا از ایده های او اشاره میکنم. او میگه اکنون که در آستانه بلوغ عالم انسانی هستیم، باید همه جهانیان از هر دین و آیین و ملیت و نژاد به هم به دید یگانگی نگاه کنیم. پس باید تعصبات رو از هر نوعی کنار گذاشت. از هر نوع. باید تمام کودکان عالم تحت تعلیم و تربیت عمومی و اجباری قرار بگیرن. بهاءالله میگه باید بین کشورها صلح برقرار بشه تا هزینه‌های تسلیحات صرف رفاه مردم جهان بشه و برای تضمین صلح باید یک دادگاه جهانی با بالاترین قدرت نظامی روی کار بیاد تا اگه کشوری مزاحم کشوری دیگه شد در کوتاه‌ترین مدت سر جاش بنشوننش. در این حالت کشورها حق داشتن ارتش رو نداشته باشن و فقط یک نیروی انتظامی در حد پلیس برای نظم مملکت کافیه. بهاءالله میگه معادن و منابع طبیعی در هر جایی از دنیا که باشه متعلق به همه مردم دنیاست و باید ثروت عالم رو به صورت عادلانه تقسیم کرد. یعنی حداقل و حداکثر ثروت در جامعه بشر مشخص بشه. و بسیاری تعالیم روحانی و سیاسی و اجتماعی و فرهنگی و غیره. بنابراین تعالیم بهاءالله یک نظم جدید در عالمه که در کتب هیچ متفکری وجود نداشت. او که به کتابخانه‌های لندن و پاریس دسترسی نداشت. پس چه کسی این ایده ها رو به بهاءالله آموخت؟ آیا این مردم یا این مردم یا این مردم یا مردم عکا یا زندانبان‌های زندان عکا؟ به اعتقاد پیروان بهاءالله او یک پیامبر الهی است و تعالیمش حاصل وحی الهی بود. پس باید بیشتر تحقیق کرد. دوستان، اگه از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید و در آخر هم با لایک کردن این ویدیو کمک کنید افراد بیشتری اون رو ببینن. ممنون از همراهیتون.